واسه والدین این فکر کابوس شده، این که واسه جوونا رب ناموس شده. بچه موشو رنگ کرده و گوشواره میخواد، سرگرم سیگاری شده بوش داره میاد، از صبح تا شب تو اتاق با هدفونش داره رپ گوش میده، اصلا نیست ول کنه. شده دلهوره خونه با سوهان روح، واسه ماما بابا رپ مثل طوفان نوحه. فکراش احمقونه است، جلف و مضحکه، توی بار کردن و صرف دوزیه که حیف نمره که بگیره سر کلاس، همه نگاش میکنن به دید شرف. از ماما متنفره، اعصابش خورده، محدودش کرده و از کاراش مونده. بازی کنه و گشا کلا منگوله دار، از نظر جامعه اون محکومه داره. حواست جمع باشه این خواهش ماها، شلوار داره میفته و یکم بکش بالا. تریپ رپ میزنی ولی دیر شده، اینو یادت نره اونجا دیترویت نیست. حواست جمع باشه این خواهش ماها، شلوار داره میفته و یکم بکش بالا. تریپ رپ میزنی ولی دیر شده، اینو یادت نره اونجا دیترویت نیست. فرقی نمیکنه واسش کلاش پشت و رو باشه، آخه رپ و مداد مغزشو شستشو داده. توف روی اشتباه میشه از رده خارج، مفت روی اشتباه افتادن همه کاره. سرگرم میشه وز میشه تیزی باز میشه، پاش روی آدمای بد و سیریش باز میشه. گیری فاز میره بالا میاد پایین نشه، گیری پاش میکنه و میکشه تا خرشه. دواهای باغ وحشی میکنه همش، دواهای آرام بخش میخوره و ملس میشه. مادرشون و پدریش میکننش بازخواست، شب و خونه رفیقاست چه که توی پاسا. مزخرفات من و رپران رو حفظ شده، شب گریه میکنه از عقده و حرص پره. ببین مغزش آره اصلا لغزش داره، رپ شده فصلش و هر کاری محضه. حواست جمع باشه این خواهش ماها، شلوار داره میفته و یکم بکش بالا. تریپ رپ میزنی ولی دیر شده، اینو یادت نره اونجا دیترویت نیست. حواست جمع باشه این خواهش ماها، شلوار داره میفته و یکم بکش بالا. تریپ رپ میزنی ولی دیر شده، اینو یادت نره اونجا دیترویت نیست. توی که رپ گوش میدی خودت جای ماها میبینی، فکر میکنی خوبه نه میگم حالا بگیری که مشکل توش بره نه یا سمتش. اگه تو جوونه زد زود بری سمبش، میگه همه دافا دنبال تن و حال میده، چیزی که جامعه بهش مشکل حال میگه. اصلا بعد عقده بهش نگاه نکن، مزهه تهمت بدخواه این مزهه. من خوندی بهت نفهم میگن، چرا خودم میخونم هنوز نفهمیدم. توی درس خون بودی نوم دیپلم بیسه، ولی یادت میره اونجا دیترویت نیسته، ولی یادت میره اونجا دیترویت نیسته.